بقیه‌اشو می‌کنم. سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب و عالی باشه. خوش اومدید به ایران، کشوری شگفت انگیز و بسیار زیبای غرب آسیا با فرهنگ و مردم و آداب و رسوم بسیار جذاب، نوع پوشش‌های متفاوت و افکار و باورهای گوناگون. اینجا قراره بدون خرج کردن پول زیاد و اینکه شاید نتونید به ایران سفر کنید، مکانهای زیبا و سبک زندگی مردم ایران رو بهتون نشون بدیم. توی این ویدیو ما اومدیم به یکی از بزرگترین بازارهای بزرگ شیراز و ایران و میخوایم حال و هوای این بازار رو بهتون نشون بدیم و اینکه چه چیزهایی، چه وسایلی در این بازار بزرگ به مردم عرضه میشه. لطفاً تا آخر این ویدیو با ما همراه باشید. مرسی.
از چهارشنبه که آتاری رسیده استانی بس یا karşı rağbet azman bazı. Karşı rağbet Muhammed.
هم دوست داشته باشین چوبی رنجه کرده داشتگاهشون کامل کار دسته با چوب افرا و شناخته شده همشون هم شناسنامه داره داستاناشون رو نوشتیم مثلا اینا گربه های مورد دلمونه چون مثلا پولساری عشقیه گربه ها قول میدن ماهی ها قورت بدن تو شکمشون نگه دارن تا اتفاقی براشون نیفته تو نگاه اول هر کی میبینتشون فکر میکنه گربه ماهی ها رو خورده نتیجه میگه اونجا قضاوت یا مثلا اینا خانواده چشم به راه میمونه واسهشون لب و دهن نداشتیم با تو چشم برن به شما زور دارن شما یه خبر خوشی بهشون بدید که بعدا این خبر خوش برمیگرده همشون هم شناسنامه داره قشنگ میخره تو چیکار داری کارو بودار باشه نباشه اینه که بفروشی خیلی خوش آمدید. دیگه بقیه‌اشو می‌کنم. بزرگترین پرواز و برگزار کننده میشوم